سلام دوستان، شف رضی هستم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم با روش خوابوندن جوجه زعفرونی با هم بریم ببینیم چه جوریه. من برای خوابوندن جوجه زعفرونی از سینه مرغ استفاده میکنم و بریم که اول قبضه کنیم. من یه مقدار از سینه ها رو قبضه کردم که وقت ویدیو زیاد گرفته نشه. اول این قسمت چربی های بغلش رو میگیریم و از اینجا کتف رو برش میزنیم و سینه رو بر میگردونیم و دست رو روش قرار میدیم و از قسمت وسط شروع میکنیم به برش زدن. اینجوری قبضه رو باز میکنیم فقط به این صورت که گوشت رو برمیگردونید فقط دستتون رو ثابت نگه دارید و چاقو بالا پایین نشه، همین به صورت مستقیم برش بزنید و دست مواظب باشه که دستتون رو نبره. خب دوستان، پس از قبضه کردن میریم سراغ خوابوندن جوجه ها. خب دوستان، جوجه زعفرونی رو هر کی به یه روش میخوابونه. من میخوام برای شما به روش آب پیاز بخوابونم. حالا بریم با هم بقیه کار رو نگاه کنیم. دوستان، به اندازه یک قاشق غذاخوری پودر سیر و به اندازه توی قاشق چایخوری هم فلفل قرمز اضافه میکنیم توی آب پیازمون. به اندازه نصف قاشق غذاخوری نمک و حالا زنجفیل به مقدار دلخواه هم میتونید اضافه کنید، هر جور که راحتید. و به اندازه نصف قاشق چایخوری فلفل و پاپریکا. اضافه میکنیم، خوب با هم مخلوطش میکنیم. خب دوستان، حتما توجه داشته باشین قبل از اضافه کردن هر نوع ادویه‌ای اول باید زعفرون اضافه کنید که به زعفرون بهترین موقعش که رنگ میگیره موقعی که هنوز هیچ ادویه و چیزی به گوشت یا مرغمون نزدیم. پس حتما قبل از اضافه کردن هر نوع ادویه‌ای اول زعفرون اضافه کنید که قشنگ رنگ بگیره. و به اندازه 1/3 لیوان زعفرون اضافه می‌کنیم. خب بعد از اضافه کردن زعفرون تقریبا دو قاشق غذاخوری سس مایونز اضافه می‌کنیم. برای ترد کردن جوجه استفاده میشه.
توی روش آب پیاز برای این از آب پیاز استفاده میکنن که هنگام پخت جوجه قشنگ و راحت رنگ میگیره روی اجاق گاز. حالا هر کی به یه روش میخوابونه، ولی توی روش آب پیاز جوجه خیلی خوب رنگ میگیره. و یه مقدار حدود 1 قاشق غذاخوری هم سس خردل برای طعمش اضافه میکنیم. و بعد از اضافه کردن اینا ادویه‌ای که با آب پیاز مخلوط کردیم و داخل ظرف میریزیم. حالا خوب همش میزنیم. خب دوستان، به اندازه نصف لیوان آب لیمو اضافه میکنیم. و به اندازه 1/3 لیوان تقریبا روغن که اینم برای ترش کردن جوجه استفاده میشه. دوستان، من علاوه بر پودر سیر یه حبه سیرم توی جوجم استفاده میکنم که برای طعم بهترش. و بهترین روش ریختن سیر اینه که اول چاقو رو یه فشار بدیم، سیر رو یه ذره لهش کنیم. خب دوستان، بعد از اینکه سیر رو یه ذره له کردیم، با بغل چاقو، یعنی این قسمت دست رو به این شکل میذاریم و شروع میکنیم له کردنش. به این صورت سیر رو له میکنیم تا طعم سیر قشنگ در بیاد و به این صورت اضافه میکنیم به جوجمون. و فلفل آلمان به هر مقداری که دوست داری میتونید اضافه کنید و برشش هم فرقی نمیکنه که چجوری باشه. خب دوستان، پس از اضافه کردن همه مواد جوجه آماده است و فقط باید برای طعم گرفتن به مدت 24 ساعت داخل یخچال بمونه و بعدش قابل استفاده است. خب دوستان، امیدوارم که خوشتون اومده باشه و اگه دوست داشتین کانال من رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو فعال کنید، ویدیو رو حتما لایک کنید و تو کامنت ها به من بگین که شما چه مدل جوجه خوابوندنی بلدین و تا ویدیو بعدی